میخوام از فرصت مناسب استفاده برده مادر خود را و خودم را به روز مادران تبریک گویم. بگذار همه وقت سربلند باشند، عمر دراز خواهند در بر ما باشند تا آخر. من از نام خودم مادرم رو، همسرم رو، دخترم رو، تمام مادران رو به روز 8 مارس تبریک و مبارکباد گفته با اونها خوشی و خوشحالی زندگی رو تمنا دارم. بگذار همه وقت سرسبز و سرخورم باشن. رحمت کامل. مادر جان، من شما رو خیلی دوست می‌دارم. شما رو با عید مادران تبریک گفته به شما تنسیتی و خانوادگی می‌خوام. تشکر. من میخوام ماچم تبریک کنم برای 8 مارس آمده است. ما لیکن میخوام که میرا ترکی زبان ترکی کاتب کنم. شما از ترکیه هستید؟ از ترکیه، شهر ترابزون. نام شما چیست؟ Mehmet Ensar. Mehmet Ensar. Befirmayın. Anneler günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum. İnşallah hep beraber nice ve mutlu senelere. میتونید همین یک دو جمله شو به زبان تاجیکی بگید؟ آچه شما را بسیار زیاد دوست می‌دارم. شما را میخوام برای 8 مارس تبریک کنم. انشالله یک جای солой соз با خرسندی میگذرونیم. Дорогие мамы, моя самая родная, любимая, поздравляю с самым прекрасным праздником 8 марта, праздником матерей. Спасибо, что вы есть, спасибо, что вы дали нам жизнь. Мы от лица всех хочу сказать спасибо, потому что если бы не вы, нас бы не было. Вы самые прекрасные. مادر قدر تو دنیا باشد، صد مهر و وفا در دل تو جا باشد. هر کسی که به قدر پاکت نرسد، سوگند به خدا خار دو دنیا باشد. زنان را گرز دانش زیوری هست، امیدی روزگاری بهتری هست. اگرچه از زنان پیغمبری نیست، همه پیغمبران را مادری است. این مادر به این سطح و این درجه بزرگ است که همه پیغمبران، همه نخبگان، همه نابغگان، همه فرهیختگانی، همه مرزبون، همه قلمرو از مادر، از دامان مادر پیدا شدند. مادرم مادری جان پرورم، پیش پایت سنی هم سرورم. کودکم من در نگاه تا هنوز میگذاری دست شوقت بر سرم. دوست می‌دارم تو را تا زنده‌ام، با هوس‌های زیادم زاده ای. تو برایم نام زیبا مانده ای، تو به من زیبایی خود داده ای. راهنما و راهگشای من تویی، در راه دوری امید مادرم. گشت گیسوی سیاهی تو سفید، تا شود بختم سفید مادرم. از تو میپرسم دعای زندگی، مادرم بادا نگهبانت خدا، زنده باشی از برای زندگی. میخوام از نام وارخی نازنین برای کل مردمی تاجیکستان، اصلا با مادران کلی تاجیکستان تبریک گفته باشم. تو را در عالم فانی فنا نیست، مقامت را بجوز حمد و ثنا نیست. بلندی های تو از خاکساریست، بزرگی های تو از بردباریست. جهان از مهر تو خورشید خواست، نمردن در قدم هایت گناه است.